به سرخ و به زرد و به رنگ بنفش برافرازم این کاویانی درفش. نمادهای اصیل ایرانی که باید اونها رو بشناسیم: مهر و ماه، نماد عشق و پیوند آسمانی. فروهر، نماد روح انسان و 3 اصل: گفتار نیک، پندار نیک، کردار نیک. گردونه خورشید، نماد انرژی، حرکت و زندگی. نیلوفر، گل جاودانگی، نماد پاکی و زیبایی. شهباز، پرنده شکاری، نماد اقتدار و بلند پروازی. سیمرغ، پرنده اسطوره‌ای، نماد خرد و دانایی. سرو، درخت همیشه سبز، نماد پایداری و آزادی. و در آخر درفش کاویانی، پرچمی با قدمت 2500 سال، نماد میهن پرستی و آزادی خواهی.